میریم سراغ محورگزینی که این محورگزینی چگونه صورت میگیره. محورگزینی حالا ممکنه بعد همین بخش ها هم باشه. ما توی چه محورهایی میخوایم صحبت بکنیم؟ مثلا ممکنه بگیم که توی محور آموزش میخوایم صحبت بکنیم، توی محور پژوهش میخوایم صحبت بکنیم، توی محور فرهنگی میخوایم صحبت بکنیم، توی محور حوزوی میخوایم صحبت بکنیم. این محورهای مختلفی که ما میخوایم توش مدخل داشته باشیم. این محورگزینی آقای حسینی علمیه، اجرایی نیست. ما محورهایی که به صورت کلانه، ویژگیش اینه که کلانه و پوشش میده اون جامعة المصطفی را. یعنی این محورها هر چی میخواد باشه باید مساوی باشه با جامعة المصطفی العالمیه. حالا من اینا را انتخاب کردم. بعد میریم سراغ بخشیابی که چه بخش‌هایی به صورت ریزتر در این جامعة المصطفی مورد بحث قرار میگیره. چی؟ بخشیابی یعنی چه؟ یعنی بخش‌هایی که به صورت ریز اینجا مورد بحث قرار میگیره. ببینید الان من ریز میشم. مثلا اساتید یه بخشه، بله؟ حالا ممکنه با اون محورها تداخل هم داشته باشه. زیر مجموعه نیست؟ زیر مجموعه محورها؟ نه، لزوما زیر مجموعه نیست. این چیزایی که بخشا که میگم ممکنه بین بخشی باشه، چند بخشی باشه. به خاطر همین جدا کردن. این نکته بسیار بسیار مهمی هست. اساتید، طلاب، فارغ التحصیلان، کارمندان، ساختمان‌ها، زبان‌ها، ملیت‌ها. ممکنه داخل یه بخش باشه، خارج یه بخش باشه. مثلا انتشارات، بعد دیگه چی؟ نمایندگی های خارج، آمار، بحث و داخل، بعد نمایندگی های خارج و داخل. مثلا یکی از مداخل ممکنه این باشه، آشتیان، جامعة المصطفی آشتیان، جامعة المصطفی مشهد، اصفهان، گرگان. ببین هر کدوم یه مدخل میشه. حالا ممکنه اون آموزش ببینیم که بهش میپردازه یا نمیپردازه. حالا اون بحثا بعد توجه میکنیم. دیگه چی؟ مثلا تحت اشراف، وابسته. مثلا یه سری مدارس هستن تحت اشراف هم. یا مثلا حمایت ها، تحت حمایت، انجمن ها، مجلات و نشریات، آثار، حوزه دانشی، حوزه های دانشی. 6 حوزه دانشی داریم ما. حوزه های دانشی 6 حوزه. بله، بعد وقت مجتمع ها نگفتم. مجتمع ها، پایان نامه ها گفتم. حالا خروجه ها، پایان نامه ها تو چه موضوعاتیه. بله، الان دارید متوجه میشید که جامعة المصطفی یک دانشنامه خیلی بزرگ میشه. بله، الان تا قبل از این
کتابخونه ها. بله. رئیس، اصلا رئیس کیه؟ چه وظایفی داره و ریاست ها؟ تا حالا چند تا رئیس داشته؟ مثلا یکی از این مداخل چی میشه؟ اعرافی. آیت الله نداره. اعرافی. نه که آیت الله نیست. اتفاقا یکی از کسانیه که به نظر من آیت الله سزاوارشه، اما لقب نمیاره. بله میگیم اعرافی. مثلا ممکنه یکی از مداخل رفیعی باشه. سفری باشه یا حالا به اونجا بعیده برسه، که به اونجا برسه دیگه خیلی مگر اینکه مثلا یه استادی مشهور باشه، چی باشه. استاد تمام ها. استاد تمام ها. مثلا سیاست ها باید ببینیم. استاد الله اکبر منطقش خیلی جالب‌تر میشه. آره. بله استاد الله اکبری مثلا یه وقت حتی ممکنه مقاله محسن مدخل باشه. بله همایش‌های بزرگی که داشتن. ارتباطات علمی، مجلات رو گفتیم. بله ارتباطات علمی، افتخارها، کرسی‌های نظریه پردازی. پس ببینید اون بله مثلا خود مواد مسائل رفاهی، مسائل غذایی، اینا همه خانواده‌های طلاب رو فراموش کرد. بله خانواده‌های طلاب. استاد آشپزخانه خیلی مهمه. آقای فاریز می‌نویسه آشپزخانه. یکی اون استاد گوشیر طلاب. نه ببینید یکی از استثناهای این کلاس امروز اینه که آقای فاریز چیز نمیخوره. تعطیل